اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. امیدوارم که خوب باشین، صحیح و سلامت باشین و د یاد خدا باشین. د منی سوسایټي خو کې مو توغمونی خصوصا از طریق سوشل میڈیا و فیسبوک، اینستاگرام یا تیک توک وغیره روز بروز امو توهین به مذهب، روز بروز امی توهین به مقدسات و تناقضات از سیکولر افراد که یک دفعه آزادی را نعره‌اش بلند مونن که ما باید تمام مذاهب را احترام کنی، لیکن از اون طرف میگرنی که مسلسل اینها علما را توهین مونن، مسلسل اینها مذهب را توهین مونن، مسلسل احکام اسلامی را توهین مونن، مسلسل اینها تعلیمات اهل بیت علیهم السلام را بغیر کدام تحقیق، بغیر کدام فهمیدو، بغیر کدام ریسرچ یا بغیر کدام مطالعه اینها ما مورد تمسخر قرار میده تعلیمات اسلامی و تعلیمات اهل بیت را. این از یک طرف. از دیگر طرف اگر توخ کنی امی بندگان خدا شیدایی یورپی ممالک، شیدایی افریقی چه ببخشی یورپی ممالک و شیدایی امریکا هستند و ترقی از نار در روخ مسلمان ها میکشه و ترقی از نار در روخ افرادهای مذهبی یا علما کسته میکشه و علمی از اینها را و تکنولوژی از اینها را فریاد شیره و نعره شیره همیشه بلند مونه. البته مو هم اقرار داره، اقرار مونی باید منصف انصاف باشه، یعنی منصف باشه انسان، مانند از نام متعصب نباشی. یورپی ممالک، امریکا و غیره از تکنولوژی بسیار ترقی کرده، جای شک نیسته، مهنت کردن، ثمرشی هم کسته گرفتن. مسلمان ها پس ماندن و وجوهات چیست، زوال از چیست، این گالیده موضوع هسته و سربراهان مملکت و امیتر حاکمای مسلمان ممالک اینها از زن من مشکلات ایجاد کرده در منی کنتریز خو اینها از دیگه طرف که اینها را انشاءالله در تفصیل باید گفتگو کنی. لیکن نکته ای که باید اینا که در روخ ازمو تکنولوژی را میکشه و داد از فریاد از ملک آمیز نه شما توخین پس پرده نفاقی از یورپی ممالک را و امریکا را و مغربی ممالک یا اونایی که ادعا و نعره و یا سلوگانی آزادی را که استمیزنه اینها در او چی کار مونه. ما امروز برای شما یک مسئله بیان منم که هرچند که دایرکت مربوط دزمو نیست، لیکن خب هر حال مو باید حقایق را آگاه شونی تا مو دین قدور نشنی، تا مو زیر امزو حمله ازی افرادهای دیسی سیکولر مو گرفتار نشنی، خصوصا جوانها. موضوع از مو امروز ایه که غارتگیری امریکا و یورپ افریقی ممالک را یا افریقی ملکها را اینها چی امریکا بگر، چی یورپی ممالک بگر، چی کمپانیش بگر، اینها در مختلف افریقی ممالک است هجوم آوردن و در مختلف طریقه ها دایمنت از اینها از این ممالک را، سونه از این ممالک را، طلا و جواهری از این ممالک را، معدنیات از این ممالک را اینها غارت منن و دمنی یک سایت که مضمون شایع شده سیم پیسج در سپتامبر یعنی 20 سپتامبر 2024 که دمنیز یک مضمون شایع شده اینجی تر گفته که اگر شما توخین یک اول مقدمه بیان کرده که یک ملک اوتم اکنامیک شی ترقی مونه که اون ملک پشتوانه داشته باشه، مثلا تیل داشته باشه یا سونه داشته باشه، گولد کسته داشته باشه که هر ملک گولد زیاد داشته باشه او پیسه شی کرنسی شی او ویلیو پیدا مونه، مانند که دلار ویلیو داره، یو کی کسته، پاوندز کسته ویلیو داره، دیگه یورپی ممالک یورو کسته اینا خودشون خبر دارن ویلیو داره. و اگر مو میگرنی که این ممالک از لحاظ اقتصادی پیشرفته مهنتایشی از دیگه طرف، لیکن غارتگیریایش هم از دیگه طرف، یکی از علتهایشی یعنی یکی از علتهایشی مهم داره که اینها ترقی کردن و ملکشی از لحاظ اکونومیکلی که است اینا پیشرفته او امی غارتگیری دایمنت و سونه از این ممالک است که دمنیم زی سایت که است بیان شده. منیزی ماده گفته که کمپانی های امریکا و یورپ در مختلف بانه ها گولد و دایمنت از این ملک را دوزی مونه و غارت مونه و اقتصادی از خود را درست مونه.
خب این جمله شیر که در انگلیش هم ما در خدمت شما بخوانم، هرچند که ما انگلیش موقع صحیح خونیه، لیکن خب هر حال کوشش مونی که مو حقایق که در خدمت شما ما بیان کنیم. منی از هم در گفته که we have multinational companies of European and American origin who have been mining Africa's gold and diamond for countries and have used the gold to enrich their economics. ای باقاعده خودی سایت افریقی ممالک که درگیری جنگ ها هسته، درگیری مشکلات داخلی هسته، این بندگان خدا وقتی که بعضیش بیدار شده و این ریپورت ها را جور کرده. لذا ما از سیکولر افرادی رو میگی که اگر شما داد و فریاد علم و تکنولوژی از نرمیزنین، خود ساعت شما امی یورپی ممالک را، امی مغربی ممالک را شما باید امو دوزیای چی را، غارتگیریای چی را، جنگ و جدل، یعنی در دنیا هر جایی که جنگ هسته اهنمی کنتریز که است مولویست است، خصوصا امریکا، خصوصا یوکی، بسیار از یورپی ممالک دیگه مانند فرانس و که است، خب اینها هم مولویست است. خب اینجا چرا داد و فریاد شما بور نموشه؟ 14 سال پیش احکامات اسلامی را مسخره مونین. این تکنولوژی که بر علیه انسان ها در مشکلات ایجاد کرده و بسیار مشکلات ایجاد کرده که انشاءالله ما آهسته آهسته هم از لحاظ میدیسن و غیره، هم از لحاظ ناجوریا که اینها دیزیز کی ایجاد کردن و بسیار د میلیون ها دلار اینا کمایی مونن کمپانیز که است دوایی ساز کمپانیا اونها رو ما در خدمت شما گفتنی هستم. لذا باید چیم خور که است واس کنی و از او برادران و جوان ها هم ما گزارش مونم که حقایق هر چی است امور قبول کنیم. ما هم اقرار مونم که اسلامی ممالک هم بسیار کرپشن هسته، ما هم اقرار مونم که اسلامی ممالک هم بسیار دوزیا و بسیار مشکلات هسته. مو اینجا اقرار دونی اگر اسلام را صحیح معنا د مزي ممالک اپلای مکد، کو تعلیمات اهل بیت را اپلای مکد، این مسائل د ممالک اسلامی پیدا نمشد. آیا شیعه ازی سربراهان مملکت که غلام یورپی ممالک است امزونهای متاثر هست، اینها ملک رو در بدر کردن، خاک بسر کردن. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.